سلام. من امیر رشیدی هستم، مدیر بخش حقوق دیجیتال و امنیت اینترنت در سازمان میان که ما پروژه‌ای کار میکنیم به نام فیلتر واچ یا فیلتر بان که کارش در واقع بررسی و تحلیل سیاست‌های کلان اینترنتی ایران هست و اثرش بر روی دسترسی مردم به اینترنت. بخشی از این بررسی ها در واقع مربوط میشه به اینکه چطور اینترنت در ایران داره کار میکنه، آیا قطع شده یا قطع نشده، و ما در واقع برای اینکه بتونیم این وضعیت رو شناسایی کنیم و گزارش بنویسیم و ببینیم که این وضعیت دسترسی به اینترنت چه مقدار ربط داره به سیاست‌های کلان اینترنت ایران و یا به چیزهای دیگه، از آیودا استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم در واقع داده‌های فنی و قابل اعتنایی رو داشته باشیم مبنی بر اینکه هر بخش از کشور وضعیتش برای دسترسی به اینترنت به چه شکلی هستش. ما معمولاً هر روز تیم ما در فیلتر وان هر روز در واقع سایت آیودا رو چک میکنه، سعی میکنه که ببینه آیا جای اختلالی دیده میشه یا نه، و بعد سعی میکنیم این رو ببریم در واقع در درون تیم خودمون و بعد بتونیم تشخیص بدیم که ببینیم آیا این اختلال هایی که داره به وجود میاد دلیلی میتونیم براش پیدا بکنیم یا دلیلی نمیتونیم براش پیدا بکنیم، و بعد بذاریمش روی نقشه و ببینیم که چطور با سیاست های کلان اینترنتی ایران کار میکنه. مخصوصا زمان هایی که در واقع تظاهرات در ایران هست، ما تا امروز مثلا شاهد بودیم که ایران 9 بار اینترنت رو قطع کرده و هر 9 بار در واقع در پاسخ به یک تظاهرات یا فراخوانی به تظاهرات در واقع قطع اینترنت در ایران صورت گرفته. ما در ایران قطعی های محلی و یا حتی محله‌ای داریم تا سطح قطعی های کل کشور، یعنی شبکه ملی اطلاعات یا اینترنت ملی یا اینترنت ملی، هر اسمی که میخوایم براش بذاریم، به شکلی طراحی شده که قابلیت اینو داره که اینترنت رو در سطح یک محله یا در سطح یک شهر یا استان و یا در سطح کشور قطع بکنه، و همین در واقع یک چالش خیلی بزرگی برای ما به وجود میاره برای اینکه بتونیم این قطعی ها رو شناسایی کنیم، مخصوصا اگر این قطعی ها در سطح موبایل بخواد اتفاق بیفته. روی موبایلی مقداری دشوارتر هستش که این قطعی ها رو شناسایی بکنیم. چیزی که باعث میشه که در واقع ایران متفاوت بشه با بقیه دنیا این هستش که ایران موفق شده یک شبکه‌ای درست بکنه به نام شبکه ملی اطلاعات، شبکه‌ای که در واقع خودش عنوان رسمی شده شبکه ملی اطلاعات، به اسم اینترنت ملی یا اینترنت هم شناخته میشه. این شبکه در واقع قابلیت این رو داره که اگر که شما بخواید اینترنت ایران رو قطع بکنید اما در درون ایران شبکه کار بکنه، به این معنی که اگر شما مثلا یه وبسایت داری که روی هاستینگ داخل ایران قرار داره، یا مثلا سرویس هایی که ساخته ایران هست، مال ایران، مثل اسنپ، دیجیکالا، آپارات، ایمیل های ملی، پیام رسان های ملی، ایران میتونه اینترنت رو به شکل قطع بکنه که اینا کارشون رو ادامه بدن ولی در واقع اینترنت به شکل کامل در دسترس نباشه. این تفاوت بسیار بسیار بزرگی است که بین ایران و سایر کشورهای دنیا وجود داره که کار در واقع نتورک میجرمنت رو دشوار میکنه. همینجا در واقع پاسگلی هستش که تحریم های حوزه تکنولوژی داره میده به این ساختار اینترنتی که در ایران هست، به خاطر اینکه مثلا شما اگه به قطعی های اینترنت قبلی نگاه بکنید، زمانی که اینترنت قطع میشد اسنپ کار نمیکرد. خیلی ساده، دلیلش این بودش که اسنپ داشت از نقشه گوگل استفاده میکرد برای اینکه بتونه راه رو به راننده یا مسافر نشون بده. زمانی که این تحریما به وجود اومد و این نقشه دیگه در دسترس نبود، خب این اسنپ نقشه خودش رو درست کردش و الان اگه اینترنت قطع بشه اسنپ دیگه مشکلی نداره. در نتیجه هزینه قطع اینترنت کاهش پیدا کرده و یادم باشه یکی از اهداف این شبکه که گفتم شبکه داخلی میخواد کار کنه، بیرونی کار نکنه. در زمان قطع اینترنت همین هستش که در واقع بتونه نارضایتی رو کنترل کنه، به مردم بگه که
اونور یه سری آشوبگر دارن تو خیابون آشوب میکنن، ما اونجا رو داریم کنترل میکنیم، شما اینور آدمای خوبی هستید، ما با شما کاری نداریم. اگه که در واقع این تحریم ها نبود، عملا این کار رو، این فریب رو نمیتونستن به وجود بیارن، چرا که همه متوجه میشدن که همه جای ایران در واقع مسئله است و اینجوری نیست که مثلا یه عده آدم خوبی هستن، یه عده فقط آدم بدی هستن که دارن اعتراض میکنن. این فریب راحت تر دیده میشد. هزینه قطع اینترنت برای حکومت افزایش پیدا میکرد، اما تحریم ها عملا باعث شده که این هزینه کاهش پیدا بکنه. از طرف دیگه در واقع شما اگه یه ایرانی باشین که به در واقع اعتماد ندارین به سرویس های ایرانی، نمیخواین وبسایتتون رو داخل ایران روی سرویس های ایرانی میزبانی کنین، نمیخواین داده هاتون در اختیار سرویس های میزبانی ایرانی قرار بدین، چون میدونیم که اینا رو به هر حال حکومت میتونه بیاد دسترسی داشته باشه و بگیره، بخواید ببرید بیرون از کشور، باز مجددا به دلیل تحریم‌های تکنولوژی این امکان برای شما فراهم نیست. یعنی فرض کنید شما یه پناهنده‌ای هستین که میخواین از ایران خارج بشین و یک جای پناه بگیرین، اما مرزها رو به روی شما بستن و میگن شما اجازه ندارید که از این مرزها عبور بکنید. در مورد انتخابات ها ما به شکل مشخص در مورد انتخابات ما تا حالا قطع اینترنت نداشتیم، یعنی به دلیل برگزاری انتخابات. هر زمانی که حکومت متوجه میشه که ما یک خطری در واقع متوجهش هست، حالا یا دارن مردم تظاهرات میکنن یا فراخوانی به تظاهرات داده میشه. ما مثالی داشتیم که حتی تظاهرات هم صورت نگرفته بود، صرفا چون یک فراخوانی به تظاهرات اومده بود اینترنت اون محله رو در خوزستان قطع کرده بودن. بنابراین اکثر قطعی‌های اینترنت در ایران در واقع مربوط میشه به تظاهرات ها و فراخوان‌هایی به تظاهرات که داده میشه. ما در واقع کاری که میکنیم این هستش که آیودا میتونه یک تصویر بزرگتری از کشور به ما بده و ببینیم که چه اتفاقی داره میفته. تو همین مورد اخیر در ماه می که ما قطعی‌های اینترنت در خوزستان رو شاهد بودیم به دلیل اعتراضات به گرانی نان و در واقع خوراک اولیه و همینطور بعد از اون اعتراضها به فرو ریختن ساختمان متروپول، ما قشنگ اینو میتونستیم خیلی راحت ببینیم. چون اینترنت قطع بود، ویدیوها و این تصاویر اعتراضها با تأخیر بیرون میومد و منتشر میشد، در صورتی که ما وقتی داشتیم آیودا رو در واقع مانیتور میکردیم و میدیدیم که مثلا الان این نقطه از کشور قطعی اینترنت داره و منابع محلی هم تایید میکردن قطعی اینترنت رو، میدیدیم یه روز بعد، 2 روز بعد، 3 روز بعد اون ویدیوها منتشر میشد و معلوم میشد واقعا داشته اونجا چه اتفاقی میافتاده. یعنی ابزارهای مثل آیودا حتی به شما میتونن یه جورایی امکان پیشگویی هم بدن. پیشگویی نه به معنای که شما آینده رو ببینید، به معنای اینکه چون اینترنت قطع هست شما نمیدونین که داره اونجا چه اتفاقی میفته، اما وقتی شما میتونید قطعی اینترنت رو تشخیص بدید، میتونید این رو متوجه بشین که میتونید انتظار این رو داشته باشین که در روزهای آینده اسنادی مربوط به سرکوب مردم و تظاهر کنندگان رو بتونین ازش در واقع به این اسناد دسترسی داشته باشین رو ببینین. تمام اینها در واقع به ما کمک میکنه که بتونیم یک تصویر دقیق‌تر و روشن‌تری داشته باشیم. به دقت بکنید که مقامات ایران همیشه تکذیب میکنن، یعنی شما همیشه نیاز به این دارین که اگه یه فعال مدنی هستین در داخل کشور، همیشه به این نیاز دارین که شما یک مجموعه ای از اسناد و مدارک داشته باشین که بتونین ثابت بکنید اینترنت مشکل داره. به خاطر اینکه مقامات ایران همیشه تکذیب میکنن، همیشه میگن ببینید الان آپارات در دسترسه، ببینید این سرویس هست، ببینید اسپید تست داره میگه سرعت ما خوب هستش. بنابراین دسترسی داشتن به ابزارهایی که میتونن به شما این جور داده ها رو بدن که به چالش بکشید مقامات ایرانی رو نسبت به در واقع اطلاعات نادرست و غلطی که میدن، اهمیت فوق‌العاده حیاتی برای فعالین مدنی مخصوصا در داخل کشور داره.